وای خدا. توش گندم پخته شده هست، یه شربت خیلی شیرین. با من باش تا بریم بلندترین ساختمون کل آمریکای لاتین رو با هم ببینیم. کنار من ساختمون گران تور سانتیاگو هست، به معنای برج بزرگ سانتیاگو. بلندترین ساختمون نه تنها قاره آمریکای جنوبی بلکه آمریکای لاتین، یعنی آمریکای جنوبی، آمریکای مرکزی و حتی مکزیک که شامل آمریکای شمالی میشه. بریم ببینیم از کجا و چه جوری میشه رفت بالای برج. بیشتر این برج تجاریه و کلی دفتر و آفیس توشه. پایینش بزرگترین شاپینگ مال آمریکای جنوبی هستش. یه قسمتی هم باید داشته باشه که بری بالا ببینیم کجاست. Can I have one ticket, please? 18,000 پسوس میشه 14-15 دلار تقریبا ورودیش. آسانسورش متاسفانه شیشه نیست. اومدیم طبقه 61، دو تا طبقه داره، 61 و 62 که 61 بسته است. وای خدا چقدر زیباست، باورم نمیشه. چون 4 روز الان سانتیاگو و هوا خیلی بد بوده، یه مه و دود خیلی زیادی کل شهر رو گرفته بود. هنوزم بارونی بود، دیروز بارونی بود، الان هوا باز شده و این کوههای آن اصلا معلوم نبودن و تازه دارم میبینمشون و برگام واو. سال 2013 ساختش رو تموم کردن. برای کشوری که تو هر یک ساعتش یک زلزله یک جایی توی کشور اتفاق میفته، داشتن همچین برجی واقعا کار خارق‌العاده‌ایه. البته خب گفتیم شیلیایی ها خیلی پیشرفتن توی جلوگیری از زلزله و اونجور چیزا توی ساختموناشون و یه مکانیزم با تکنولوژی خیلی پیشرفته توی این برج هم دارن که جلوگیری میکنه از تخریبش توی زلزله‌ای که 100% اینجا پیش میاد و خواهد آمد. شهر سانتیاگو کلاً توی یک دره است. کوههای آن رو میشه از هر طرفش دید. توی یک روزی که مثل امروز هوا انقدر باز باشه تا فاصله 50 کیلومتری دور شهر رو میشه از بالای این برج دید. کی قرار از من اینجا یه عکس بگیره که برام خوب نباشه خدا میداند. کلاً همین برج توی منطقه لاس کنداس هست که مدرن ترین بخش شهر. کلاً میبینید چقدر هم دورش برج و اینا هست. این قسمتش خیلی مدرنه، کلی جای تجاری و خیلی از شرکت‌ها و اینا همه اینجا هستن. خونه‌های خیلی خوب اینجا هستن، یعنی از نظر اقتصادی جزو بهترین منطقه‌های شهره. و خب کل سانتیاگو اینجوری نیست، نابرابری توی شیلی هم مثل بقیه کشورهای آمریکای جنوبی محسوسه. شاید در مقایسه با بیشتر کشورهای آمریکای جنوبی شرایطشون بهتر باشه، اما اینجا هم نابرابری هست، فقر هست، فاصله طبقاتی هم زیاده و آدمای زیادی هستن که با شرایط خوب زندگی نمی‌کنن و این برج هم یک جورایی برای خیلی‌ها این حس نابرابری رو توی شهر نشون میده، چون میگن بر تضاد اون چیزی هست که اینجا شرایط زندگی هست، نشونه مدرنیته و پیشرفت و آینده و تکنولوژی و هول و اینا هست، چیزی که کاملا نشونه واقعی شهر نیست، ولی خب برای خیلی ها هم یه جورایی نشونه افتخار و مدرن بودن سانتیاگو رو میده. و چقدر خوب از اینجا بافت شهر رو میشه دید و چه نظمی داره واقعا. میبینین این اونیو بزرگ. الان اینجایی که داشتیم میدیدیم این قسمت فاینانشال، قسمت چی میگن اقتصادی و بانکی شهره و اینا همه کوههای مختلف آن در این پشت. کوه کاخون،
کوههای سبزی که پایینش هم رشته کوههایی که قبل از کوههای آن شروع میشن. این تپه کالان هست که حتما بهش سر میزنیم. از بالای این تپه خیلی ویو خوبی به این کوه ها هست. قسمتایی که میشه برای اسکی رفت. و این ور هم که الان میریم ببینیم تپه سان کریستوبال، یکی از مهمترین تپه های توی شهر سانتیاگو. رودخونه ماپوتو اینجا، اینه که قهوه‌ای هست. در واقعی کیک، این کیک واقعیشون بریم واقعیش هم ببینیم. پلازا د آرماس، اینجا رو با هم رفتیم دیدیم. میدون اسلحه که قبلا میدون مایور بوده، میدون اسلحه، مرکز شهر دانتان. بهترین حالت یعنی زیبایی کوه به نظر من اینه که وقتی برف روش میشینه ولی نه کامل، یعنی برف و غیر برف با هم قاطی میشن. زیباترین حالت کوه دقیقا این موقع سال. بریم اون ورشو ببینیم بعد بریم بالا تو هوای باز. رشته کوههای آند میشناسیمشون احتمالاً بیشتر از شیلی و آرژانتین که کاملاً یه جورایی مرز این دو تا کشور رو میره تا پایین و پاتاگونیا و تا نزدیک آنتارکتیکا. فکر کنم بیشتر از اونجا میشناسیم همه. تا شمال از بین تقریبا همه این کشورها باید میشه میره تا خود ونزوئلا و دقیقاً ستون فقرات این قاره بهش میگن. قشنگ محکم اون وسط از بالا تا پایین این قاره رو محکم نگه داشته و خب این جنوب یه جورایی مرز شیلی و آرژانتینه و یه جورایی هم تقریباً مرز بین برزیل و بقیه قاره است که زمانی که پرتغالی ها و اسپانیایی ها به جون این قاره افتاده بودن یک جورایی این ور اون ورش رو با هم دیگه تقسیم کرده بودن از شمال و خب دیگه جنوب و دیگه کاملاً اسپانیایی ها به اسم خودشون کرده بودن. اومدیم طبقه 62. چرا من فکر کردم اوپن دک یعنی سرباز، البته سرش بازه ولی خب جلوش پسته است. من فکر کردم الان جلومون دیگه شیشه نیست. اشکالی نداره چون ویو خوبه و خداییش شیشه هاشون خیلی تمیزه. خداییش فکر کنم همین امروز شستن. نمیدونم برج خلیفه رو مثلا تا حالا بالاش رفتی یا نه. شیشه هاش یه جورایی انقدر نمیدونم قدیمی شدن، ترک دارن، چجوری یادم نیست دقیقاً چجوریه شیشه‌هاش، ولی یادم خیلی خیلی سالم و اینجوری واضح نبود. یعنی بغلش عکس میگیری قشنگ معلومه که بغلش شیشه وایسادی. اینم بالای برجی که از اینجا طبقه 62 ارتفاع 300 که دیگه تقریبا 300 از اینجا بالاش سربازه. آیا خسته شدید از این ویو؟ من که نه. بریم به نظر یه قهوه بخوریم با این ویو 360 درجه در سانتیاگو. نوشیدنی پیسکو ساور سفارش دادم، نوشیدنی ملی شیلی. این نوشیدنی اینجا خیلی معروفه. پیسکو رو با هم امتحان کردیم. همون عرق کشمش عرق انگور اینجاست و این پیسکو ساور رو پیسکو رو قاطی میکنن با آب لیمو فکر کنم با سفیده تخم مرغ و یک دو تا چیز دیگه. یک جنگی همیشه هست بین پرو و شیلی که پیسکو ساور کی بهتره، اما یک جورایی ثابت شده هست که پیسکو ساور پرو بهتره. کلا غذای پرو خب خیلی جذابه و جزء بهترین های این قاره است و این دو تا کشور همسایه هستن. به خاطر همین توی اکثر رستوران‌ها که میری پیسکو ساور رو هم مدل پرویش رو ارائه میدن هم مدل شیلیاییش رو و خود شیلی‌ها میگن که پرویش بهتره. غذا هم همینجور معمولا تو رستوران‌ها غذای پرویی خیلی زیاده به خاطر اینکه غذاشون جذاب‌تر و متنوع‌تر از غذاهای شیلی هست. حالا من این پیسکو ساور شیلیایی رو سفارش دادم.
2-3 روز پیش مدل پرویشو خوردم چون با دوست شیلیایی بیرون بودم و اون اصرار داشت که نباید مدل پرویشو سفارش بدی. اولین بار بود می‌خواستم بنوشم چون خیلی بهتره. گفتم با من تو گوشم تا کنم که بعد پرو رفتم بتونم اینا رو مقایسه کنم. شاید همه اشتباه تشخیص دادن، شاید این بهتر باشه. حالا امروز مدل شیلیشو سفارش دادم ببینیم که چجوریه. کلاً خیلی نوشیدنی خوش‌طعمیه. فکر می‌کنم با مزاج ما ایرانی‌ها خیلی سازگار باشه چون ترش با آب لیمو داره. ما هم خیلی ترشی دوست داریم. البته من خودم شخصا نه، ولی این خیلی خوشمزه است. یه چیز شیرین هم بهش میزنن. فکر کنم یک چیز قنددار طبیعی بهش میزنن. نمیدونم دقیقاً شیرینی چی، ولی خب اون ترشی رو داره. به نظر من این خیلی خوشمزه است. حالا من نمیتونم تشخیص بدم خیلی تفاوت این با اونی که امتحان کردم. هم پیسکوی شیلی با پرو با هم فرق دارن و هم حالا اون مدلی که درست میکنن. این به نظرم خیلی شبیه اون چیزی که امتحان کردم و بسیار خوشم. جاتون خالی. آفتاب شد ولی متاسفانه با دوربین نمیتونم خوب براتون بگیرم، رفلکشنش میفتم. ولی از من قبول کنید که بسیار زیباست. چراغای شهر داره روشن میشه و گویا در این گوشه تست شراب هم هست. حالا نمیدونم این این چی بود ندیده بودیم. 1 2 3 بریم تست شراب رو ببینیم. نمیدونم حالا هر روز اینجا موقع ورود تست شراب هست. امروز آخر هفته شنبه ها هست. امروز روز خاصی هست که هست نمیدونم، ولی الان هست. حالا این صفشه. چه صف طولانی داره. دیگه وای میسیم دیگه، بالاخره به نظر چیز جالبی میاد. ما میسیم تو صف ببینیم چه جوریه. Which one do you recommend? Carmenere. It's classic from Chile. You're not gonna find it in another country. Okay, I'll trust you. It's good. Yeah. And we have a discount in the first floor, in the entrance of Hard Rock Cafe at the right. Okay, can you show me the bottle, please? You want? Of course. Carmenere, perfect, thank you. You're welcome. خب شراب کارمنر رو گرفتیم، یکی از بهترین شراب‌های شیلی. یه سری هم اینجا فینگر فود گذاشتن که میتونی امتحان کنی. دیگه خیلی تاریکه، منو تقریبا نمیبینین. فوق‌العاده خوشمزه. جاتون خالی، من دیگه خاموش میکنم چون که دیگه همه چیز سیاهه. از بالاترین نقطه شهر سانتیاگو با من باش در ادامه سفر شیلی. اینجا منطقه بلاویستاس سانتیاگو که معروف به هم هنره خیابونیش هم با رستوران‌های متفاوتش و کلی هم نقاشی‌های فلسطینی اینجا زیاده. بزرگترین جمعیت فلسطینی خارج از خاورمیانه شیلی هستش. حدود 400,000 فلسطینی تخمین میزنن که اینجا. نکته جالبش اینه که خیلی از فلسطینی‌ها که اومدن اینجا قبل از جنگ 1947 و اختلافات بی‌پایان با اسرائیل بوده، ولی خب به هر حال خیلی هاشون هم بعد از جنگ اومدن و الان بخش مهمی از فرهنگ و جامعه شیلی هستن و به همین خاطر هم کلاً جامعه شیلی خیلی بیشتر حامی فلسطین و آزادیشون هست. یعنی حتی خود شیلی‌ها یه مقدار این تفاوت بین آرژانتین و شیلی هست و خب مشخصاً هم به خاطر وجود دو تا جمعیت بزرگ، اینور یهودی اونور فلسطینی، طبیعی هم هست. تلفریکو واسه تلکابین میشه بری بالا با فونیکولار با این قطارهای کوچولو برگردی پایین. بلیتش 8,800 تومان، $6-7 با تلکابین میری با فونیکولار برگردی.
ببینیم واقعا جلوه خیلی زیبایی میده به این شهر. اینجا بالای تپه سان کریستوبالیم توی شهر سانتیاگو، یکی از چند تپه مهم این شهر. 300 متر ارتفاعش هست. یک مجسمه معروف مریم مقدس اینجا داره که الان میبینیم و یک پارک شهری بسیار بزرگ. پارک خیلی سرسبزیه و با این ارتفاعی که داره یک ویو فوق‌العاده خوب و کامل از شهر سانتیاگو اینجا هست. بریم ببینیم. جنبه مذهبی داره این تپه و جای مقدسیه برای شیلیایی ها. فکر میکنم اینا مثل یه جورای نظره که آدم ها دستبنداشون و عکس عزیزانشون رو اینجا زدن. تو جالب اینجا پرچم کشورهای مختلف گذاشته و اگه بخواه از عکس میگیرن با ویو مجسمه و خب چون خیلی جای توریستیه. اکثر توریستایی که اینجا میان خب بیشتر از خود قاره آمریکای جنوبی یا از آمریکای لاتین هستن و اینا و پرچم‌ها هم اکثرا پرچمای این قاره است، برزیل و آرژانتین و اینا. البته آمریکا هست، اسپانیا، پاناما، پرچم اسرائیل، پرچم ایران نیست چون توریست زیادی از ایران میرن. این نوشیدنی اسمش موته کن اوسیو هست، یه نوشیدنی خیلی سنتی شیلیایی که خیلی جاهای شیلی پیدا میشه ولی مخصوصا اینجا توی تپه سان کریستوبال خیلی معروفه که اینجا بخورید. گراسیاس. توش گندم پخته شده هست، یه شربت خیلی شیرین با طعم دارچینی و هلوی حالا نمیدونم کنسرویه یا چجوریه، ولی فکر کنم هلوی خوش شده باید می بود ولی بریم امتحانش کنیم. خیلی شیرینه ولی خیلی خوشمزه. طعم دارچین نمیده اصلا، نمیدونم حالا همیشه با دارچینه یا با چیز مختلف امکان داره شیرینش کنه. این مزه دارچین نمیده، مزه یه شیرینی طبیعی، نمیدونم دقیقاً از چی میگیرنش، مثل میپل سیروپ که کانادایی خیلی دوستش دارن، نمیدونم فارسیش چی میگه، مزه اونو میده. خیلی شیرینه با گندم پخته، خیلی ترکیب جالبیه، مثل همچین یه نیمچه غذاست. جالبه، نخورم چیزی شبیهش قبلا. جاتون خالی. با فونیکولارش میریم پایین که از 1925 اینجا هستش. از این ور با تلفریک اومدیم بالا و از این ور برمیگردیم. آسمون خیلی باز نیست و نمیشه یه سری از کوها رو میبینی، اینا همه پشت این ابرها و غبارها کوها هستن که معلوم نیستن. بعضی روزا بارونی بود هوا، خیلی شانس بودم، بعدش هوا خیلی باز میشه. توی شهر سانتیاگو هم یه مقدار آلودگی هوا هست که این حاله غبار رو ایجاد میکنه، هم از نظر جغرافیایی چون توی دره وجود داره، یه
سری مثل غبار طبیعی و مثل مه هست که توی این دره گیر میفته و خیلی میاد به ارتفاع پایین. سلام از شهر زیبای والپارائیسو. البته خیلی شهر خطرناکیه. با اختاپوس شروع کنیم. عجب قطار شادی. ما هیپی نیستیم و هپی هستیم.